در قسمت روزنامچه دوستای عزیز ما یک سری از اطلاعاتی که در کتابچه روزنامچه‌مون روزانه میرسانیم و او همان داده گرفت‌های روزانه ما هست. او را مستی از همون میرسانیم. مثلا میگیم که حاجی صاحب امین امروز از ما مثلا 100 توله گرفته. میشه که قیمت توله را نوشته کنیم، مثلا با کدام قیمت. در اینجا قیمت پیشفرض عیار پیشفرض طلا 23.88 است. یک چیزی نوشته میکنیم، مثلا این ثبت میکنیم. ثبت کردن اینجا میاد. خب در اینجا یادتون باشه شما در دخلتون اصلا در مراحل بعدی که ما متوجه باشیم برای مدیریت دخل استفاده میشه. در اینجا شما دارین 1000 گرم در دخلتون 1215 گرم از شما بردن. اینجا 215 گرم چی میشه؟ در واقع شما منفی میشه. خب میریم در قسمت پولش. مثلا یکی از مشتری‌ها برای شما پول داده، مثلا 1,20,000 دلار برای شما داده. خب توضیحاتتون رو نوشته میکنین که رسید هر چی که لازم بود نوشته کنین. این رو هم ثبت میکنین. ثبت میشه. در این قسمت شما هر چی که در دخلتون داشتین 3 لک داشتین، 1,20,000 دیگه هم براتون رسید میشه که 4,20,000 میشه. خب اگر یکی از مشتری‌ها بازم از شما مثلا برای شما طلا فروخت و از شما پول برد، پیسه نقد گرفت، مثلا شاید 1,40,000، پس نوشته میکنیم که گرفتی شیخ احمد. ثبت میکنیم. شما در بیلانس ها اگر متوجه باشین بیلانسی بالا 4,20,000 است، چون در اینجا یک گرفت داشتیم، پس 2,80,000 چی؟ 2,80,000 باقی میمانه. این بود خلاصه از بخش روزنامچه.